در آغاز تیر ماه گلگشت سفر امیرشویف در مرکز شهر کولاب بازسازی و با درختان و گلزار آرایش داده شد. اما این آرایشات طبیعی باغ نو در طول 2 ماه شروع به خرابشوی کرد و درختان و گلزار که با حضور رئیس جمهور افتتاح شد پای هم خشک می شوند. اینا مردک اومد کرد اتاجو ها مرا فاسون کردن ای ترسا. اینا جنوبی محترمی ما رفت اومد دید اینا یک روز پس همه خشک شد. کجا شدی قرار از خدای اون مردک؟ میامیو برای خشامتگویی میشیده. یگان تا دیگه بعدی رفت دیگه اهمیت نیست. خو را گودک میشکنه خوکی بولدوزر میارن با ایسر میکننشون. خشکشوی درختان و گلزار باغ قبل از همه ساکنان را نگران کرده است. تا بازسازی این گلگشت در این مکان درختان سایه افکن زیاد بود و یادگاری از افسران جنگ جهانی دوم نیز قرار داشت. ساکنان محلی در شهر کولاب نیز میگویند تا بازسازی در این مکان در سایه درختان بزرگش استراحت میکردند، ولی حالا از آن درختان هم نشانی نمانده است. کسانی که در همینجا سمیخچک زوشتگی انا دیلش بسوزا مقصد همی خلقی ما در همین قصول ای سال بنیاییش همین قدر عبودی را دیده است، همین را باید قد دیلینان قدرش را بدونه. آدمی در کور است که نگاه کنه دیلش بسوزا مقصد یک فرزند چخیلی کلان میکنی او را مثل فرزند بدونن، یک مهنت کنن، یک زحمت کشن برای عبودی وطن. بازسازی این گلگشت را با سرمایه‌گذاری کمیته انداز و وزارت مالیه تاجیکستان شرکت مگا تکنیک انشاءات انجام داده است. به اطلاع مقامات وزارت مالیه تاجیکستان این گلگشت با مبلغ حدود 15 میلیون سامانی بنیاد گردیده است. اخیراً وزیر مالیه در سفر کاریش به کولاب با وضع ناگوار این گلگشت شناس شده دستور داده است که شرکت ساختمانی باید درختان تازه آورده شناند. گلگشت سفر امیرشویف در شهر کولاب 3 هکتار زمین را در بر میگیرد. برای بازسازی گلگشت سفر امیرشویف بیش از 600 بیخ درختان آرایشی و سایه افکن و بیش از 650,000 بیخ گلهای موسمی و دائمی شناندند. اما این اولین طرح آبادانی در منطقه کولاب نیست که بعد سفر و بازدید پرزیدنت درختانش خشک می شوند.